آزرا جان، وقتی مادر شدی، وقتی بچه‌مون میخواست به دنیا بیاد، خیلی خوشحال بودم. دروغ میگی. اصلا خوشحال نبودی، چون تمام ذهنت درگیر بود. درگیر زن دوم و بچه اولت. اصلا بچه من یادت نبود. چطور از وجودش خوشحال می شدی؟ به جون اون یکی بچت قسم بخور که از داشتن بچه منم شاد بودی.